هموطنان عزیز، یاران و حامیان مقاومت که خواست مردم ایران برای سرنگونی آزادی را فریاد می‌کنید، قانونگذاران، مدافعان حقوق بشر و شخصیت‌های برجسته سیاسی در انگلستان که راه حل حقیقی و راهگشا برای مسئله ایران را در مقاومت برای آزادی و دموکراسی یافته اید، به همه شما درود می‌فرستم. همچنین ادای احترام می‌کنیم به نام‌های ماندگار و وجدان‌های درخشان مردم و تاریخ معاصر بریتانیا، از جمله لرد کوربت، لرد اسلین و لرد جانسون که در 4 دهه گذشته بی‌دریغ به حمایت از مقاومت ایران برخاستند. و همچنین لرد آرچر، لرد وادینگتون، لرد رنتون، لرد دیوبری، لرد کینگ، لرد فریزر، بارونس ترنر، بارونس گیبسون و رودی ویز و کیلوون و الیزابت سیدنی که هیچ وقت آنها را فراموش نخواهیم کرد. رابین کوربت، وجدان بلند مرتبه پارلمان و مردم انگلستان که در مقابل سیاست‌های دولت و حزبش برخاست تا لیست گذاری ناعادلانه علیه مجاهدین را لغو کرد. لرد اسلین، چراغ روشن عدالت، مظهر مجسم عصیان در برابر تاریکی ستم و بی‌عدالتی، وکیل قربانیان و ستم دیدگان و متهمین به دروغ از طرف سیاست‌های زد و بند که به قول خودش همواره از اونها تنفر داشت. درود و سپاس بر همه دوستان فراموشی ناپذیر مردم و مقاومت ایران. هموطنان، تظاهرات امروز شما در لندن نقطه اوج سلسله تظاهرات ایران آزاد است که در 1.5 ماه گذشته از بروکسل تا واشنگتن و برلین و استکهلم جریان داشت و تداوم گردهمایی سالانه مقاومت ایران است که 2 هفته پیش به مدت 5 روز در اشرف 3 برگزار شد. رژیم دوباره زنجیر پاره کرد و این بار جعل اخبار دروغ و گمراه کننده را اون هم در نقش یک سرکنسول فرانسه به اونجا رسوند که وزارت خارجه این کشور بیانیه رسمی تکذیب صادر کرد و توییتر این حساب رژیمی رو بست. رژیم بارها و به 100 زبان گفته که حتی خامنه‌ای خط قرمز نیست و تحمل می‌کند، اما کماکان مثل زمان قتل عام زندانیان در سال 67 سرخ‌ترین و ممنوع‌ترین نام مجاهدین است. هویت و راه و رسمی که رژیم را حتی در شکنجهگاه‌ها و زندان‌های ولایت فقیه وحشت زده می‌کند. خمینی فتوا به قتل عام همه آنهایی داد که بر سر موضع و هویت مجاهدی ایستادند و اونها در پای چوبه‌های دار هم مسعود رو فریاد زدند. منتظری گفت با کشتن از بین نمی روند بلکه ترویج می شوند. بله، امروز ما شاهد این ترویج و گسترش هستیم. گسترش کانونهای شورشی و هزار اشرف. حرف مردم ایران و یاران شورشگر اشرف نشان در همه جا یکی است: آزادی و ایران آزاد. آخوندها باید بروند. سرنگونی و سرنگونی و از تکرار و تأکید بر آن خسته نمی‌شویم، بلکه بیشتر می‌خواهیم و بیشتر فریاد می‌زنیم تا روزی که به دست آید و البته که با شما حتما به دست خواهد آمد. چرا و به چه دلیل؟ به قول مسعود، به خاطر وفای به پیمان،
با فدای بیکران در تاریخ ایران. این را با یک نگاه به فهرست شهیدان، مخصوصاً فهرست سربداران قتل عام زندانیان، میتوان دریافت. مردم و مقاومت ما و مجاهدین اشرفی ثابت کردند که برای دادن قیمت آزادی آماده و حاضر هستند. به مناسبت‌هایی که همین امروز در سالگرد آنها هستیم نگاه کنید و به قیمتی که پرداخت شده. از کارزار فروغ ایران در 6 و 7 مرداد 88 در اشرف با 13 شهید و بیش از 500 مجروح، اون هم در بحبوحه قیام‌ها در ایران، تا حماسه بزرگ میهنی و عقیدتی فروغ جاویدان در سال 1367. نسبت به شهیدان و قهرمانان و رزماوران ارتش آزادی بخش ملی ادای احترام می‌کنیم و درود می‌فرستیم. زمانی که ایران در آتش جنگ ضد میهنی خمینی میسوخت، ارتش صلح و آزادی برخاست و جام زهر آتش بس رو به حلقوم خمینی ریخت. قیمت اون حدود 2000 شهید در نبردهای ارتش آزادی بخش از فرزندان رشید مردم ایران بود و این از افتخارات مقاومت ماست. همچنین افشای بیامان برنامه بمبسازی اتمی و مقابله با جنگ افروزی آخوندها در منطقه. مقاومت ما اثبات کرده است که صلح و آزادی در نبرد با رژیم ولایت فقیه به دست می آید و این درست رو در روی مماشاتگرانی است که دفاع از رژیم رو با نقاب صلح انجام می دهند. اخیراً آخوندها از انتشار کتاب جک استرا که از بانیان سیاست مماشات است استقبال کردند. اون قاطعیت علیه فاشیسم دینی رو مقدمه یک جنگ تمام عیار جلوه داده است. میتوان حدس زد که اگر در زمان هیتلر بود، به قول چرچیل، تا کجا در قضا دادن به تمساح شرکت میکرد. تصادفی نیست که او از طراحان لیست گذاری مجاهدین و بمباران و کشتار اونها در سال 1382 بود. همون کسی است که به گفته آخوند خاتمی و خرازی درخواست رژیم مبنی بر استرداد و حلق‌آویز کردن دست کم 20 تن از رهبران مجاهدین رو قابل قبول خوند و به نوشته دیلی تلگراف برای خوش آمد آخوندها لیست اسامی 12 امام شیعیان رو هم در سفرش به تهران در جیب گذاشت و وقتی اسم پیغمبر اسلام می اومد صلوات هم میفرستاد. صلح‌خواهی کاذب این آقایان عیناً مساوی است با حفظ رژیم بر ضد مردم ایران و بر ضد حقوق بشر و نه چیز دیگری. اما صلح‌خواهی حقیقی که با آزادی و حقوق بشر محقق می شود، لازمه اش سرنگونی افریط جنگ و سرکوب، یعنی رژیم ولایت فقیه است. راستی آیا چنگ انداختن امروز آخوندها و پاسدارانشان بر روی کشتی‌ها در خلیج فارس و بر روی امنیت منطقه‌ای و بین‌المللی با سیاست مماشات و با سرکوب مجاهدین و چشم بستن بر نقض حقوق بشر در معامله اتمی ربطی دارد؟ آیا امتیاز دادن به آخوندها از حساب مردم و مقاومت ایران اونها رو هارتر نکرده است؟ راستی ممنوع کردن مجاهدین در اون سالیان و خلع سلاح ارتش آزادی بخش و بمباران پایگاه‌های اون با کمک انگلستان تعادل قوا در روی زمین رو به سود چه کسی در هم ریخت؟ آیا در خدمت صلح و امنیت بود یا علیه اون؟ آیا رژیم از گروگان گرفتن شهروندان و اتباع کشورهای اروپایی و آمریکایی
دست برداشته؟ بالا بردن میزان و سطح غنیسازی اورانیوم و افزایش برد موشک‌های بالستیک در این رژیم راستی برای چیست؟ شیطانسازی از مجاهدین و مقاومت ایران در خدمت به کدوم رژیم و برای چه هدفیه؟ راستی ماجرای اون آخوندهای مدره و اصلاح شده و معتدل که 4 دهه مبلغ و مشوق اونها بودید چه شد؟ اون همه پروپاگاند و سرمایه گذاری روی دغل‌کارانی مثل آخوند خاتمی چی شد؟ آیا مردم ایران با قیامشون بر تئاتر سیاسی اصولگرا و اصلاح طلب نقطه پایان نگذاشتند؟ چرا هنوز عده‌ای در انگلستان آبونه و رله کننده تبلیغات و اخبار جعلی فاشیسم دینی در ایران هستند؟ آیا شرم‌آور نیست که آخوند خاتمی اکنون با وقاحت بیمانند در گاردین مدعیه که تمام عمرش صرف گفتگوی فرهنگ‌ها و تمدن‌ها و صلح و دموکراسی و حقوق بشر شده؟ همون آخوند شیادی که حتی یک کلمه در مطبوعات درباره قتل عام زندانیان سیاسی رو قدغن کرده بود. همون کسی که به سپاه پاسداران گفت هر کار می‌خواهد با دانشجویان در قیام سال 78 انجام بدهد، فقط کافی است پاسداران لباس شخصی بپوشند. آیا این مدعی تمدن و فرهنگ و صلح همون طرفدار دو آتشه صدور ارتجاع و بنیادگرایی و رئیس تبلیغات جنگ 8 ساله خمینی نبود که در اون به گفته وزیر آموزش و پرورش رژیم 450,000 کودک دانش آموز رو در جبهه‌های جنگ بر روی میدان‌های مین فرستادند؟ ننگ بر آخوندهای ضد بشر و مبلغین اونها. با مردم ایران در جنگ و دشمنی هستند، اما وقیحانه خواهان ائتلاف صلح با این رژیم، البته برای حفظ همین رژیم هستند. 6 ماه پیش آقای تونی بلر در واشنگتن پست نوشت: امید بستن به این که توافق اتمی به مدره شدن رفتار رژیم در تهران بیانجامد درست نیست. آنها سیاست‌های بدخیم خود در سراسر منطقه را تشدید کرده اند. در سوریه، در لبنان، در عراق، در یمن، در خلیج فارس و در سرزمین‌های فلسطینی. اون نتیجه گیری کرد که 40 سال ناامیدی باید یک دید روشن به ما بدهد، چرا که این رژیم به بزرگترین نیروی بی‌ثبات کننده در خاورمیانه تبدیل شده است. بله، سیاست میدان دادن به آخوندها سراسر ناامیدی و فاجعه بوده و هست و باز هم خواهد بود. این سیاست نه فقط بر ضد مردم ایران، بلکه بر ضد صلح و امنیت منطقه‌ای و بین المللی است. مقاومت ایران با پرداخت بهای سنگین همیشه تاکید کرده که آخوندها زبانی جز زبان قدرت و قاطعیت نمیفهمند. ما بریتانیا و اروپا و همه کشورها را فرا می‌خوانیم که باج دادن به آخوندها را متوقف کنید. به آنها هیچ کمکی برای کاهش تحریم‌ها نکنید. در مقابلشان بایستید. سپاه پاسداران و گشتاپوی آخوندی و دستگاه خامنه‌ای و آخوند روحانی رو در لیست تروریستی بگذارید. شما را فرا می‌خوانیم که سیاست نادیده گرفتن نیروی اصلی جامعه و تاریخ ایران را کنار بگذارید. به جای همراهی و دست تکان دادن برای فاشیسم دینی، برای تغییر این رژیم در کنار مردم ایران قرار بگیرید. بعد همچنان که تونی بلر نوشت، غرق شگفتی میشوید که چگونه چالش افراطی گرایی در خاورمیانه و فراتر از آن فروکش خواهد کرد. من مشخصاً
از دولت جدید انگلستان خواهان حمایت از حقوق بشر، آن هم حقوق بشر سرکوب شده مردم ایران، و اقدام برای اعزام یک هیئت تحقیق بین المللی برای بازدید از زندانهای رژیم و دیدار با زندانیان سیاسی، به ویژه زنان هستم. خانم بوتروید، سخنگوی پیشین مجلس عوام، یک بار گفت قتل عام زندانیان سیاسی که خمینی بعد از اینکه مجبور به پذیرش آتش‌بس شد انجام داد بعد از جنگ جهانی دوم بزرگترین جنایت علیه بشریت بود که کیفر داده نشده باقی است. ولی روزی خواهد آمد که ما شاهد استیفای حق باشیم. هموطنان، رژیم حاکم در محاصره مردم به جان آمده است که یقین کرده اند رهایی آنها جز با ساقط کردن آخوندها میسر نیست. این رژیم دیگر ذخیره و بنیه‌ای برای بقا ندارد و در گرداب سرنگونی دست و پا می‌زند. روزگار فاشیسم دینی رو به پایان است. ایران آزاد می‌شود. زیباترین وطن را با کانون‌های شورشی و ارتش آزادی پس می‌گیریم. درود بر همه شما.